سلام دوستان عزیزم، به کانال جتیونی خوش اومدین. تو این جلسه میخوام چند تا نکته بهتون بگم. دیگه هرچی این آموزش هست به بعد فقط ترفنده. خب من پاک میکنم درس قبلی رو، دیلیت، اوکی. و از اینجا ایمیج یه دونه 20 سنتی رو وارد میکنم. اینجا میخوایم، نه حالا بذارید چند تا دیگه وارد کنم. خیلی خوب، 20 سنتی رو پاک کنم فعلا. اوکی، پلی بگیریم. خب مطمئنا اول ایموجی ناراحت و بعدش هم ایموجی قلب و بعد هم ایموجی خوشحال. خب این دوستان، ما در اینجا رو پروپرتیس بزنیم، مفهومی داریم به نام مورف. فید اینو مووین رو بهتون گفتم. حالا میریم به مورف. ببینید وقتی مورف رو انتخاب میکنید میتونیم نه باید یکی از المان های قبلی رو انتخاب کنیم. یعنی من اگه اینجا پروپرتیس مورف رو انتخاب کنم میگه رو کدوم از اینا میخوای اعمال بشه. یعنی دوتای قبلش رو نشون میده. یعنی من روی یکی اولی نمیتونم مورف رو اعمال کنم. اینجا مورف ندارم. چرا؟ چون اولیه. ولی از دومی بعد میتونی اعمال کنی. مورف چیه؟ حالا یه پلی بگیریم، اینو مورف بذارم. همین. میگه وقتی انتخاب چیز میکنیم، ببین تیکو که میزنم میگه بعد یک دونه رو انتخاب کنیم. میگم قبلیش، که دیگه چاره دیگه هم نداره. خب اینو بیارمش کنار، اینو بیارمش اینجا و اینم 100 زوم کنم و ستا رو انتخاب کنم و دوربین همین حالت باشه. یه پلی بگیرم، ببینید مورف چی کار میکنه. مورف قبلی رو تبدیل به قلب میکنه. و اگه اینجا مورف رو انتخاب کنم، مثلا قلب رو بگم تبدیل کنه به خوشحال، ترانزیشن نداشته باشه، پوز نداشته باشه، پلی. میگه کدوم مورف بشه، میگم قلب مورف بشه. مورف شد به قلب، قلبم مورف میشه به خوشحال. خب پس ما اینجا این مفهومی داریم به نام مورف. به جایی که بیاد با دست بکشه، قبلی رو تبدیل میکنه. حالا ما میتونیم چند تا ترفند بزنیم. مثلا میخوایم یه داستانی روایت کنیم، مثلا به این صورت بگیم که پسر قصه ما ناراحت بود تا اینکه عاشق شد و خوشحال شد مثلا. حالا من میام این اولی رو پاک میکنم، اوکی. دومی رو پاک میکنم، اوکی. و
اینو که پلی بزنم مورفش حذف میشه. چرا؟ چون چی دیگه نداره، باید بالاخره یه چیزی باشه تبدیل بشه. حالا من از روی این یک کپی و یه پیست بگیرم، اولی رو کوچیکش کنم، یعنی در این حد کوچیک، دیگه هیچیش تقریبا دیده نشه. بعد اینم بیارمش اینجا، دوربینم و اینو ست کنم و به این صورت. خب حالا من دومی رو انتخاب میکنم، پروپرتیسش رو میزنم و اینجا مورف از اون اولی. اوکی، تیک، اولی باید انتخاب کنم. خب و اولی رو هم من میام همه اینا رو صفر میشه، از اول باشه. خب حالا یه پلی بگیرم، اینه چقدر قشنگ. اوکی، من وقتی قلب رو تبدیل میکنم به ایموجی ناراحت یه تغییر شکل میده، ولی وقتی قلب رو مثلا اینو بیام یه داپلیکیت ازش بگیرم، کپی پیست و اینو بیام مورف رو انتخاب کنم و اوکی و بیارمش اینجا، یعنی یه قلب کوچیک شد یه قلب بزرگ و همون قلب میاد بزرگتر میشه اینه. خب حالا مثلا ترفند خاص خودشو میتونیم بزنیم. ترفند املای همینو من یاد نگرفتم. خیلی خوب، این کوه رو سرچ کنم چی میاره برای من. همین اوکیه. بعد مثلا بخوام حالا بک‌گراندش هم تغییر بدم، یک کمی تاریک ترش کنم. خب بعد من اینو میخوام بک‌گراند باشه، گفتیم بک‌گراند میخوایم باشه. الان پلی بگیرم چی میشه؟ میاد اینو طراحی میکنه. نمیخوام طراحیش کنه، میخوام از اول باشه. همه اینا رو صفر میذارم. وقتی که اینجوری باشه ببینید چیزی برای نمایش هم نداره. چرا؟ چون از اول هیچی نداره، نه انیمیشنی داره نه چیز. حالا اینجا میرم یه در حد پرنده و اینجور چیزا رو میتونیم بنویسم. پرنده در حال پروازم نداره. این پولیه.
اینه که قرمزه پولیه و $9 بدی تا اینو برات بیاره. چی بیارم؟ مثلا همین خوب. نه این به شکل من نمیخوره. یکی دیگه بود اون خوب بود. مثلا این تک شاخه در حال پرواز. اینو میارم کوچیکش میکنم. مثلا این پشت کوه. اینجاست. یه دابلیکیت ازش بگیرم. خب اولی رو طراحی کنه یا نه اولی هم جزء مثلا پشت زمینمون باشه. انیمیشنش 2 بدم، پشت زمینه نباشه. بعدی درو بشه مورف و به قبلیش اشاره داشته باشه. بعد انیمیشنش هم 8 ثانیه زیاده. پاوزم نداشته باشه، ترانسیشن هم نداشته باشه. اوکی. و البته این چیز شد، اینو دیلیت بزنم. اوکی. مورف یه دونه از این کپی بگیرم، یه دونه پیست کنم. ببینیم چی داریم. دوربینمو درست کنم، همه رو انتخاب میکنم. اشتباه شد. روی دوباره همه رو انتخاب میکنم، رو دوربین میزنم. خب این انگار یه تک شاخیه داره پرواز میکنه. از این ترفندا میتونید بزنید. حالا اینجا یه گزینه دیگه داره. مثلا اگه من بخوام همینم باشه، این نشته کلیر آیتم، نمیخوام پاک بشه، تیکشو بر میدارم، یه پلی دیگه بگیرم. این موند سر جاش، ولی اینو چون تیکشو بر نداشتم حذف میشه، آیتمو حذف میکنه. خب پس اینم شد مورف. حالا میایم این ورتر، با موس چپ و نگه میدارم، میام این ورتر. در اینجا من تایم ویدیو رو ببینم چقدر شد. 14 دقیقه. بعدش توضیح میدم. تا جلسه بعدی، خدا نگهدار.
سابسکرایب یادتون نره، معرفی کنید، ممنونتون میشم.